سلام به دوستان گرامی. به 50 فعل آخر رسیدیم. بریم سراغ 151مین فعل. quit. quit یعنی رها کردن، ترک کردن. به جمله مثال دقت کنید. I'm going to quit smoking. I'm going to quit smoking یعنی تصمیم دارم، بنا دارم سیگار کشیدن رو ترک کنم. be going to حتما میدونید که بنا و تصمیم به انجام کاری داشتن رو میتونیم با be going to نشون بدیم. raise. raise. raise یعنی افزایش دادن، بالا بردن. The government raised taxes. The government raised taxes یعنی دولت مالیات ها رو افزایش داد، بالا برد. tax به معنای مالیاته. read به معنای خواندن. I like to read books, especially novels. I like to read books, especially novels. دوست دارم کتاب بخونم، مخصوصا رمان. especially به معنای مخصوصا و novel به معنای کتاب رمان هست. realize. realize. realize یعنی فهمیدن، متوجه شدن. He finally realized he was wrong. He finally realized یعنی او بالاخره متوجه شد، بالاخره فهمید که he was wrong، در اشتباه میکنه. receive. receive. receive یعنی دریافت کردن. He received an important package today. He received an important package today. Important package یعنی یه بسته پستی مهم. او امروز یه بسته پستی مهم دریافت کرد. recognize. recognize. recognize یعنی تشخیص دادن، شناسایی کردن. They didn't recognize me at first. They didn't recognize me at first. اونا اولش منو نشناختن، منو شناسایی نکردن، تشخیص ندادن. reduce. میتونیم این کلمه رو reduce هم تلفظ کنیم. reduce یعنی کاهش دادن. متضاد کلمه raise یا increase هست. We need to reduce costs to survive. We need to reduce costs to survive. یعنی ما لازمه که هزینه ها رو کم کنیم، کاهش بدیم برای اینکه زنده بمونیم. cost به معنای هزینه است و survive یعنی جان به در بردن، زنده موندن. refer. refer یعنی ارجاع دادن یا اشاره داشتن. My doctor referred me to a dermatologist. My doctor referred me یعنی دکترم منو ارجاع داد به یک dermatologist. dermatologist یعنی متخصص پوست. reflect. reflect یعنی انعکاس دادن، منعکس کردن. The mirror reflected my image. اون آینه تصویر منو منعکس کرد، بازتاب داد. refuse. refuse یعنی امتناع کردن، نپذیرفتن. The little girl refused to eat vegetables. اون دخترک از خوردن سبزیجات امتناع کرد. regret. regret. regret یعنی تأسف خوردن، پشیمان بودن. I regret not studying harder in school. از اینکه توی مدرسه بیشتر درس نخوندم، سخت‌تر درس نخوندم، پشیمانم. relate. relate یعنی مرتبط بودن، ارتباط داشتن. I don't understand how the two ideas relate. I don't understand how the two ideas relate. نمیفهمم چگونه این دوتا ایده به هم ارتباط دارن، به هم مرتبطن. release. release یعنی آزاد کردن، رها کردن، حتی به معنای ترشح کردن هم هست. The prisoner was released from jail. The prisoner was released from jail. اون زندانی از زندان رها شد، آزاد شد. prison و jail به معنای زندان هست. remember یعنی به خاطر آوردن، به یاد آوردن. I remember that day clearly. I remember that day clearly یعنی من اون روز رو خیلی روشن، خیلی واضح به خاطر میارم.
rent اجاره کردن. rent اجاره کردن. I rented a small apartment in the city. I rented a small apartment in the city. یعنی من یه آپارتمان کوچیک توی شهر اجاره کردم. به جای apartment ما میتونیم از کلمه flat هم استفاده کنیم. repair یعنی مرمت کردن، تعمیر کردن. This car needs to be repaired یعنی این ماشین لازمه که تعمیر بشه. repeat حتما میدونید که به معنای تکرار کردن هست. به جمله مثال دقت کنید. Please repeat what you just said. Please repeat what you just said. لطفاً اون چیزی رو که همین الان گفتی تکرار کنید. reply یعنی پاسخ دادن. She has not replied to my email yet. She has not replied to my email yet. یعنی اون خانم هنوز به ایمیل من جواب نداده. require احتیاج داشتن، نیاز داشتن. The job requires a lot of experience. The job requires a lot of experience. این شغل نیازمند تجربه زیاده. A lot of یعنی زیاد. Experience به معنای تجربه. Resemble یعنی شبیه بودن، شباهت داشتن. The twins resemble each other very much. Twin یعنی دوقلو. Resemble each other یعنی به هم شبیهن. Very much خیلی. پس این دوقلوها خیلی به هم دیگه شباهت دارن. Retire یعنی بازنشسته شدن. I retired from teaching this year. من امسال از تدریس بازنشسته شدم. از شغل معلمی بازنشسته شدم. I retired from teaching this year. Return یعنی بازگشتن، برگشتن. Are you planning to return to your country? Are you planning to return to your country? یعنی آیا شما تصمیم داری که به کشورت برگردی؟ Ride به معنای سوار شدن دوچرخه، اسب و نظایر اینها. I like to ride my bike to work. دوست دارم تا محل کارم با دوچرخه برم. I like to ride my bike. Bike مخفف bicycle هست. Risk به معنای به خطر انداختن. I'm not willing to risk my job. I'm not willing to risk my job. میل ندارم، دوست ندارم که کارمو به خطر بندازم، شغلمو به خطر بندازم. will به معنای اراده کردن و خواستن در نقش فعل اصلی داره استفاده میشه. دقت بکنید که فعل will به عنوان فعل کمکی ناقص تو جمله های زمان آینده هم استفاده میشه. I will go there یعنی به اونجا خواهم رفت. ولی will در اینجا یه فعل اصلیه. Save به معنای نجات دادن یا ذخیره کردن یا پسنداز کردن. I'm saving money to buy a new house. I'm saving money to buy a new house. یعنی دارم پول ذخیره میکنم، پول پسنداز میکنم که یه خونه جدید بخرم. Say به معنای گفتن. I think that what you have just said is crazy. من فکر میکنم، گمان میکنم چیزی که همین الان گفته ای یه جور دیوونگیه، یه جور حماقته. See به معنای دیدن. I saw you at the store yesterday. من دیروز شما رو توی اون فروشگاه دیدم. I saw you یعنی شما رو دیدم. At the store یعنی توی اون فروشگاه. Sell نقطه مقابل buy هست و به معنای فروختن. He had to sell his car. مجبور شد ماشینش رو بفروشه. برای چی؟ برای اینکه pay his debt. بدهیش رو پرداخت کنه. توجه داشته باشید B در اینجا تلفظ نمیشه. debt یعنی بدهی و قرض. send یعنی ارسال کردن، فرستادن. Don't forget to send a letter today. Don't forget.
فراموش نکن. Don't forget to send the letter today. یادت نره فراموش نکنی نامه رو امروز ارسال کنی. share یعنی سهیم شدن یا به اشتراک گذاشتن. She shared her lunch with Jenny. ناهارشو با جنی تقسیم کرد یا به اشتراک گذاشت. show نشون دادن. Can you show me how to do this? Can you show me how to do this? میشه به هم نشون بدی که چگونه این کار رو انجام بدم؟ sleep به معنای خوابیدن. I need to sleep right now. Right now یعنی همین الان. I need to sleep یعنی لازمه که همین الان بخوابم. speak به معنای صحبت کردن هست. Can you speak English well? Can you speak English fluently? میتونی خوب انگلیسی حرف بزنی؟ میتونی سلیس و روان انگلیسی صحبت کنی؟ spend به معنای خرج کردن یا هزینه کردن هست. She spent all her money on new clothes. یعنی او تمام پولشو صرف لباسهای جدید کرد، خرج لباسهای جدید کرد. start یعنی شروع کردن، آغاز کردن. They started the race at 10 a.m. اونها اون مسابقه رو ساعت 10 صبح آغاز کردن، شروع کردن. race به معنای مسابقه. stop به معنای متوقف کردن، پایان دادن. Please stop talking یعنی دست از صحبت کردن بردار، صحبت کردن رو متوقف کن. I want to focus میخوام تمرکز کنم، لطفا صحبت نکن. study یعنی مطالعه کردن. حتما میدونید که با فعل read متفاوته. study به معنای مطالعه کردن، read به معنای خواندن. Mary studied hard for the final exam. مری سخت مطالعه کرد، سخت درس خوند برای امتحان نهایی. final exam. suggest یعنی پیشنهاد دادن، پیشنهاد کردن. I suggest we watch the movie tonight. پیشنهاد میدم که امشب اون فیلم رو تماشا کنیم. movie یعنی فیلم. think به تلفظ دقت کنید. think به معنای فکر کردن. Do you think I should call him? یعنی شما فکر میکنی که من باید بهش زنگ بزنم. touch به معنای دست زدن یا لمس کردن. Don't touch the paint. It's wet. به اون رنگ، به اون نقاشی دست نزن. It's wet. خیسه، هنوز خشک نشده. wet به معنای خیس و نمناک هست. کلمه بعدی translate به معنای ترجمه کردن هست. Can you translate this sentence into Persian? یعنی آیا شما میتونی این جمله رو به فارسی برگردونی، ترجمه کنی؟ travel به معنای سفر کردن. I'd like to travel to other countries someday. یعنی دوست دارم یه روزی به سایر کشورها، به کشورهای دیگه سفر کنم. someday یعنی یه روزی. I'd like یعنی دوست داشتن، میل داشتن. try به معنای سعی کردن، میتونه به معنی امتحان کردن هم باشه. To succeed it is necessary to try hard. برای موفق شدن لازمه که سخت تلاش بکنیم. succeed یعنی موفق شدن. برای موفق شدن لازمه که سخت تلاش بکنیم. turn یعنی چرخیدن. turn left at the next light. یعنی توی چراغ راهنمایی بعدی بپیچید به چپ. turn left, turn right. use به معنای استفاده کردن یا به کار بردن. use your imagination
when writing stories. Use your imagination when writing stories. یعنی از تخیلتون استفاده بکنید وقتی داستان می‌نویسید. Imagination یعنی تخیل. Visit یعنی ملاقات کردن، دیدار کردن. I will visit my grandpa this weekend. I will visit my grandpa. یعنی من از پدر بزرگم دیدن خواهم کرد این آخر هفته. Weekend. Wait. دقت بکنید W تلفظش با V کاملا متفاوته. Visit, wait یعنی منتظر موندن، انتظار کشیدن. He's waiting for her to arrive. یعنی اون منتظر اون خانم تا برسه. Arrive به معنای رسیدن. Want به معنای خواستن. She wants to apply for a new job. اون میخواد برای کار تازه، برای شغل تازه تقاضا بده. Apply for something یعنی تقاضا برای چیزی. Win یعنی برنده شدن، بردن. Who do you think will win the next election? شما فکر میکنید که الکشن بعدی یعنی انتخابات بعدی رو کی برنده خواهد شد؟ و بالاخره 200مین فعلی که به شما وعده دادیم. Write یعنی نوشتن. He wrote some very famous books. او چند کتاب بسیار مشهور نوشت. به پایان معرفی 200 فعل پرکاربرد زبان انگلیسی رسیدیم، اما یادمون باشه که فعل‌های زبان انگلیسی به اینها محدود نمیشن. ما چند تاشو انتخاب کردیم، اونهایی رو که زیاد توی زبان انگلیسی استفاده میشدن. امیدوارم از 4 فایلی که توی این سری آموزش‌ها تقدیم شما کردیم خوشتون اومده باشه. ما رو در کانال انگلیش تریبیون همراهی کنید.